سلام و درود خدمت همه شما دوستان عزیز. علی هستم از کانال گرانو و توی این ویدیو قرار 0 تا 100 این پست رو طراحی بکنیم. تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. خب بریم سراغ طراحی. این استاد دو نوع اسکیل رو از ما قبول میکنه برای پست هامون 1080 در 1080 و 1350 در 1080. من توی این ویدیو قراره که یک پست با اسکیل 1350 در 1080 رو طراحی بکنم. پس برای این کار میرم سمت فریم و یک فریم رسم میکنم با اسکیل 1350 در 1080 به صورت عمودی و توی قدم بعد باید یک بک‌گراندی رو برش در نظر بگیرم به شکل گریدینت. حالا من روی لینیر کلیک میکنم و این دو نوع رنگ رو اولی بالایی رو روی گوشه بالا سمت چپ و پایینی رو پایین سمت راست قرار میدم و رنگ های اونها رو روی آبی 2 تا 0.85 FF و پایینی رو هم روی رنگ تیره ترم 2 تا 0.10 A 0 قرار میدم. کافیه دیگه، کاری نمیکنه. الان ما بک‌گراندمون رو طراحی کردیم. برای اینکه یک حالت زیباتری داشته باشه یک نویز بهش اضافه میکنم. برای نویز من کافیه که این نویز رو روی این قرار بدم. اگر دنبال نویز میگن یا نمیدید نویز چیه، بهتره که تو کامیونیتی فیگما یک سرچ داشته باشید تحت عنوان نویز و براتون نمونه‌های زیادیش میاد. توی قدم بعدی کافیه که من 2 تا دایره به این شکل روی 1100 بسازم و به وسط پستم قرار بدم. خب رنگی نداره، یعنی فیل نداره و فقط نیاز به استروک داره. استروکش رو روی سفید و 4 قرار میدم. حالا برای اینکه یک حالت بهتری داشته باشه این استروک رنگ استروک رو با گریدینت یا همون لینیر قرار میدم و کافیه که این رو هم همانند ساختار که برای پستم قرار دادیم از بالا سمت راست و پایین سمت چپ قرار بدم. کافیه که رنگ ها رو بالایی رو روی 15% و پایینی رو هم همون 0% قرار بدم. حالا یه همچه حالتی گرفت اون استروک ما و فقط کافیه که یک دوپلیکیت از این بگیرم و کوچیکتر از اون و وسط، یعنی داخل دل اون یکی قرار بدم. به همین سادگی. خب میریم سراغ بخش بعدی که مربوطه به متن. برای این متن من حالا شما میتونید بسته به اون پستی که میخواین طراحی کنید این متن رو یعنی تغییرش بدید. من حالا فعلا برای مثال اینجا میذارم بهترین بازی رو تو فونتش رو تغییر میدم به یکان بخ و این رو روی حالت فتح قرار میدم. فونتش رو هم قرار میدم روی 130 و سچینش میکنم و یکم بالاتر به این شکل. حالا برای اینکه یک جلوه زیباتری بگیره رنگ نقطه ها رو متفاوت تر قرار میدم. یعنی چی؟ یعنی میام دکمه ها رو با یک رنگ دیگه نمایش بدم. ما توی فیگما نمیشیم دسترسی داشته باشیم به تک تک حروف و برای این کار مجبوریم که با ابزار رکتانگل روی تک تک دکمه یک مربع رسم کنیم، مربع مستطیل. برای مثال اینطوری. این رو هم روی رنگ FF99 2 تا 0 قرار میدم. روی تمامی دکمه این کار انجام میدم طوری که سفیدی مشخص نباشه. خب به این شکل من تمام دکمه های تایتل خودم رو رنگشون تغییر. برای اینکه یک جلوه خیلی بهتری داشته باشه به اون از یک شادو میدم. از بخش افکت و روی دراپ شادو کلیک میکنم، روی این علامت نوری خورشیدی کنارش کلیک میکنم و کافیه که از اینجا رنگم رو مطابق با رنگ دکمه قرار بدم. بلرش رو بیشتر میکنم و همین، یعنی در محور x 0 در محور y 0 و بلرش هم روی 35 و خب اپاسیتیش هم 100 باشه. به این شکل من یک تایتل خیلی زیبا طراحی کردم. برای اینکه ساب تایتل هم داشته باشم اکثر پست‌ها نیاز به ساب تایتل هم دارن. برای اینکه یک ساب تایتل طراحی بکنم یا بنویسم نیازه که حالا اون ساب تایتل خودم بنویسم. با بازهای چند نفره. خب میام اینجا و این رو روی حالت ریگولار قرار میدم و دقیقاً زیر
تایتل خودم قرار میدم به شکلی که نیازی نیست دکمه ها رو بخوام رنگ بکنم. خب این هم شد تا تایتل و ساب تایتل. بریم سراغ بخش بالایی یا بخشی که عکس قرار میگیره. توی اولین قدم من یک مستطیل رسم میکنم به شکل به صورت عمودی و برد رادیوس دو نقطه بالایی رو به بیشترین حد ممکن میرسونم که حالت گرد داشته باشه بالاش، ولی همچین شکلی که رو 200 قرار میدم. و توی قدم بعدی کافیه که یک گریدینت از بالا به پایین بهش بدم. بالا روی رنگ سفید قرار میدم، پایین رو هم همچنین، اما بالا باید باشه روی 15 و پایین هم که همون 0 هستش. این همچین حالتی میگیره و این رو هم یکم میتونم بزرگتر قرار بدم و خب به خاطر اینکه یک جلوه بهتری داشته باشه بهش یک افکت بک‌گراند بلر بهش میدم که حالت شیشه‌ای داشته باشه. که توجه بکنید این بخش یک حالت شیشه‌ای میگیره، توجه کنید حالت شیشه‌ای میگیره و خب این یک محشوده زیبایی قرار میده برام. خب این رو هم تکمیل کردیم. برای اینکه عکس رو قرار بدیم کافیه که از این بخش روی پلیس ایمیج کلیک کنم و خب عکس خودم رو سلکت کنم به این شکل و حالا یکم این رو اسکیلش رو درست کنم طوری که عکس تمام بخش عکس مشخص بشه به این شکل و این رو به یک سایز مشخص در نظر میگیرم براش، میارمش وسط کادر. بله همچه حالتی. و خب زمانی که این کار رو انجام دادم نیازی که بقیه عکسایی که میخوام رو هم قرار بدم. میام همون کاری که برای عکس اصلی انجام دادم انجام میدم. نیاز به این ستاره دارم. ستاره رو اینجا طراحی میکنم این بخش و بهش یک افکت لایر بلر بهش میدم که یکم حالت محشودگی این که پشت کاراکتر اصلی ما قرار میگیره. برای پشتی هم یه بلرش رو بیشتر قرار میدم به این شکل تا حالت زیباتری داشته باشه. کار ما به اتمام رسید. فقط کافیه که برای اینکه لوگو یا حالا اون برند خودمون رو ثبت کنیم زیر یا پایین برند خودمون رو هم ثبت کنیم. برای مثال کرانو، حالا با هر فونتی که دلتون خواست. برای مثال من با به این شکل قرار میدم. خب به این سادگی ما تونستیم یک پست خیلی باحال و ساده رو طراحی بکنیم. میتونیم داخل پروژه خودمون هم ازش استفاده بکنیم که پست خیلی باحال طراحی کردیم. اگر از این نوع ویدیوها بیشتر میخواین توی کامنت ها به ما بگین تا ما براتون بیشتر ضبط کنیم. سوالی یا هر درخواستی که داشتید تو کامنت ها بهمون بگین. اگر هم از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشین. ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. بدرود.